درود خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف تریت خیلی خوش اومدین. امروز 20 جون 2026 هست و روز شنبه. حضورتون عرض شود که این ویدیو یک ویدیوی متفاوت هست، چون میخوام که خلاصه از 13 روز معاملاتی قبل رو توی یه دونه ویدیو براتون خلاصه کنم و بذارم و از لحظات معاملات و سودها و ضررها به صورت کاملا شفاف براتون بذارم، به خاطر اینکه تو اون دورانی که قطعی اینترنت بود و جنگ بود، من لایف ترید هامو توسط حالا پروکسی که شرکت به من داده بود، من میتونستم به متا تریدر وصل بشم، لایف ترید هام رو ضبط کردم و تا الان هم همینجوری دونه دونه لایف ترید های قبلی رو ویدیوهاشو میذاشتم. ولی خب چون خیلی طولانی شد و دوست دارم که لایف ترید های بروز رو بذارم، برای همین تصمیم گرفتم که اون ویدیوهای قبلی رو یه پکیج بکنم توی یک ویدیو که شما در جریان حساب پراپ باشید که ما تو چه وضعیتی هستیم، و آخر ویدیو هم میخوام که شماره حساب رو دوباره نشونتون بدم و موجودی که الان داریم. خب چون تعداد لایف ترید ها هم زیاد شده و من هر روز همچنان دارم ضبط میکنم، ولی خب چون ویدیوهای قبلی رو هی آپلود میکنم تو یوتیوب هم نمیشه که تون ویدیو گذاشت. نهایتا روزی یه دونه ویدیو هم بذاری بازم زیاده، برای همین هی ویدیوها بیشتر میشه، از اون ور هی دیرتر آپلود میشه. با این وضعیت اینترنت هم که هنوز کامل به ثبات نرسیده، آپلود کردن ویدیو هم یه مقدار سخت هستش. برای همین گفتم که اینا رو توی یه ویدیو یه پک بکنم که شما در جریان کار باشید و حتما با من همراه باشید تا آخر ویدیو که حساب رو هم چک بکنیم موجودی و اینکه ببینیم الان تو چه وضعیتی هستش. با من همراه باشید. امروز 28 می 2026 هست، روز پنجشنبه. جی دی پی رو داریم، یعنی داشتیم که منتشر شد و به ضرر دلار شد. همینجور که میبینید که یه فشردگی درست کرد، از این فشردگی یه مقدار زد بیرون اما دوباره برگشت داخلش. خب من حدودی تحلیل کردم، نقدینگی ها رو مشخص کردم، سقف روز، کف روز. بله، بازار باز شد. بله، خیلی سریع اومد پایین که ما متاسفانه نرسیدیم. ببینیم اف وی جی ما چطور عکس العمل نشون میده. من وارد معامله فروش میشم. من باید ریسک فری بکنم اینجا. بله، ریسک فری من رو تاچ کرد. دوباره وارد میشم، پر قدرت برگشت بالا. بله، معامله ما رو ضرر زد. من وارد معامله معکوس میشم و بله، معامله ما همون تی پی 2 مون یه مقدار بالاتر، نزدیک تی پی 2.5 تاچ شد. تو معامله اول یه مقدار دیر وارد شدیم، معامله دومی یه مقدار عجله‌ای وارد شدم. امروز جمعه 29 می 2026 هست. بله، من مشخص کردم سقف روز، کف روز. این لگ مهممون هستش که من کفش رو مشخص کردم. بله، باز شد بازار پر سرعت. بله، به شدت ریخت. من وارد یک معامله خرید میشم. بله، زد استاپ ما رو. من وارد یک معامله فروش شدم. بله، عجب نوسانی داره روز جمعه ای. چه نوسان شدیدی. من این دفعه هم وارد معامله خرید شدم. بله، نزدیک تی پی 2 ما هست. ما معامله‌مون رو بستیم روی تی پی 3. توی بزنگاهش وارد معامله اصلی شدیم و اون روند اصلی رو گرفتیم دیگه. یعنی معامله اصلی رو تا تی پی 3 مون رو گرفتیم، 2 تا ضرر. یعنی امروزمون رو سوده بود دیگه. امروز دوشنبه، اولین روز هفته و اولین روز ماه ژوئن 2026 هست. شاخص مدیران خرید که میتونه تاثیرگذار باشه. به اینجام که ترامپ صحبت کرده که ایران خیلی تمایل داره به مذاکره و میخواد که مذاکره کنه. نقدینگی بالا برداشته شده، نقدینگی پایین برداشته شده. اینجا میتونه رنج بزنه دیگه. حالا تو این محیط فعلا الان لگ مهممون این لگ هست. باز شد. بله، به شدت
داره میاد پایین. من وارد یک معامله فروش شدم، میرسه به این نقطه ما. بله پر سرعت برگشت بالا. نکن نزدیک های اینجا رسید، داره پر سرعت میره بالا. بله ریسک ما تاچ شد. من وارد یک معامله خرید میشم حالا تا قبل از اینکه اخبار بخواد انتشار پیدا کنه. بله تحمل نکردم که بخواد اخبار منتشر بشه و وارد معامله شدم و یک معامله ضرر رو به خودم تحمیل کردم. من وارد به نفع دلار شد. من وارد یک معامله خرید شدم. یک حرکت اشتباه باعث شد که یه ضرر به خودم تحمیل کنم. بله پر قدرت استاپ ما رو زد. این هم از امروز قسمت نبود که ما امروز معامله سوددهی داشته باشیم. امروز 2 جون 2026 هست. این سقف برای من مهمتر از این سقفه در 5 دقیقه و احتمال میدم که بخواد بیاد این نقدینگی های بالا رو جمع بکنه. بله بازار باز شد. من وارد یک معامله خرید شدم. بله 1 دقیقه ما تموم شد. ما تیپی 3 مون رو گرفتیم. ما تونستیم که امروز معامله خوبی رو بگیریم. خیلی هم سریع در عرض 2-3 دقیقه کارمون تموم شد. تیپی 4 هم رد کردیم. خب امروز 8 جون 2026 هست. دقیقاً این کفی که من مشخص کردم 50% سقف و کف روز هست. بله بازار باز شد. ببینیم که عکس العملش چطور میتونه باشه. من وارد یک معامله خرید میشم. وای من از من رو درست نکردم و متاسفانه دیر وارد شدم. معاملات بستم و سود امروزم رو گرفتم. امروز 9 جون 2026 هست و روز سه‌شنبه. این هم سقف روزمون هست. نکنید نقدینگی های بالا همش جمع شده. احتمال داره که بخواد بیاد نقدینگی های کف رو بزنه. بله 5 4 یه مقدار صبر میکنیم. من وارد یک معامله خرید میشم. میریم برای تاچ شدن ریسک فری. بله ریسک فری ما تاچ شد. من وارد یک معامله خرید دیگه میشم و بسیار پرقدرت و زیبا معامله امروز ما هم به سود نشست. امروز 10 جون 2026 روز چهارشنبه هست. خب میشه به تفکیک تر مشخص کرد دیگه. این کف روزانه حضورتون عرض شود که این کف باز شدن تایم نیویورک هست، سشن نیویورک هست که دقیقا الان این لگ برای من خیلی مهمه. بازار باز شد. من وارد یک معامله خرید میشم. احتمالاً تاچ میشه استاپ ما. بله استاپ اول ما تاچ شد. من وارد شدم اگر که زود وارد نشده باشم. من بستمش خودم دیگه. حالا اون یه مقداری که میخواستم برای کمیسیون فکر کنم گرفتم تقریبا. امروز 11 جون 2026 هست و اینجا هم یک اوردر بلاکی داره که اینجا یه افیجی مهم داریم که میتونه تاثیرگذار باشه. بله بازار باز شد. من وارد یک معامله خرید میشم. حالا ریسکم رو انجام دادم. اوه بله من قبل از اینکه بخوام بذارم این نزولش رو انجام داد. من یک معامله اینجا رو یک کف در نظر گرفتم، این کف، و وارد معامله معکوس شدم. بله استاپ معامله دوم ما هم تاچ شد. من وارد یک معامله فروش شدم. بله چقدر پرسرعت اومد بالا و استاپ ما رو زد. یک معامله خرید میخوام بگیرم چون خیلی سرعتش داره میره بالا. بله ما امروز ضرر کردیم. بذاریم ببینیم ضررمون چقدر شد. یه دونه چیز کردیم، یه دونه ضرر انجام شد دیگه. تونستیم برگردونیم.
امروز جمعه 12 جون 2026 و آخرین روز هفته هست. اینم تو بین چقدر بازار شیک و قشنگ عمل میکنه. وان لگ تو لگ، چقدر قشنگ، چقدر موازی، چقدر تمیز. 5 ثانیه دیگه و خیلی شدید داره میاد پایین. من سریع وارد شدم. ببینیم این نوسانش چطور عمل میکنه. میخواد بیاد پایین. بله، استاپ ما رو زد. اوه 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 اوه. بله، چه پرقدرت ریخت همینجا. من بستم خودم. خب رسید دیگه. ما تونستیم که حالا سودمون رو بگیریم و هفته رو با سود تمام میکنیم. خدا رو شکر. امروز دوشنبه، اولین روز هفته، 15 جون 2026 هست. میتونه تو باز شدن بازار برسه به این پایین و دوباره بخواد بره بالا. فعلا اینجا هست. ببینیم حالا سقفمون تغییر خواهد کرد دیگه. من وارد یک معامله خرید شدم. قدرت. بله، میریم برای استاپ خوردن. بله، خب اولین معامله ما استاپ خورد. من وارد یک معامله خرید دیگه میشم اینجا و استاپ ما خورد. من وارد معامله معکوس شدم همین و سریع. اولین روز هفته و 3 معامله ضرر. این هم از معامله سوم ما. امروز 16 جون 2026 روز سه‌شنبه هستش. اینجاها میبینید FVG داره دیگه، همچنان FVG داره و میتونه که با پرتاب شدن قیمت به سمت بالا این FVG و نقدینگی ها رو که برداره دوباره میتونه نزول بکنه. ممکنه یه اصلاحی بخواد بیاد بکنه. بله، پرقدرت. خب ببینیم الان اینجا چیکار میخواد بکنه. من اینجا صبر میکنم. من وارد یک معامله خرید میشم. بله، اینجا نوسان داره، محل تصفیه حساب تقریبا اینجا. بله، ما تیپی 2 خودمون رو گرفتیم تا تیپی 3 رفت. ما تیپی 2 مون دیگه حالا ریسفیری کرده بودیم. امروز چهارشنبه 17 جون 2026 هست و امشب اخبار به شدت مهم FOMC نرخ بهره منتشر میشه و همینطور اولین سخنرانی آقای کوین وارش هست. این الان در حال حاضر لگ مهم من اینجاست. من روی این سقف و روی این کف یا زیر این کف یا روش به هر صورت میتونم که وارد معامله بشم. بازار باز شد. من وارد یک معامله فروش میشم. سودمون رو بگیریم از بازار دیگه، از بازار خارج میشیم چون امروز روز به شدت پرهیجان و پرنوسانی خواهد بود. بله، پرقدرت استاپ ما رو زد. من وارد پوزیشن خرید دیگه شدم. من خودم بستم تیپی 2. تیپی 2 رو تونستیم بگیریم. یک ریوارد مثبت امروز تونستیم بگیریم. چالش زیاد بود. بازار خیلی نوسان داشت. امروز پنجشنبه 18 جون 2026 هست. این کف رو هم من مشخص کردم به خاطر اینکه دقیقاً توی 50% همین لگ میشه. من وارد یک معامله خرید شدم خیلی سریع و بله، استاپ ما رو زد به سرعت. من دوباره وارد یک معامله خرید میشم. بله، استاپ ما رو زد. من وارد یک معامله خرید دیگه میشم. آخرین معامله من هست. خونساه. میبینید؟ اوه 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 اوه. اگه بیاد استاپ ما رو بزنه که دیگه اصلا کلا فکر میکنم نزول میخواد بکنه. بازار میخواد که بیاد نزول کنه و این هم آخرین معامله ما و 3 ضرر در هفته.
بله دیدید که معاملات چجوری پیش رفت، حساب چجوری پیش رفت تو این 13 روز اخیر و اینکه حالا که قراره ما دوشنبه معاملات رو به روز شروع بکنیم، بریم حساب رو بررسی بکنیم، ببینیم که حساب تو چه وضعیتی هست و از کجا باید شروع بکنیم. بریم حساب رو چک بکنیم با هم دیگه. خب خدمتتون عرض کنم که این حساب، بذارید من بیارمش. خب من اینم بزرگش میکنم که کاملا ببینیم. این شماره حسابی هستش که من از روز اول خدمت شما عرض شود که با شما به اشتراک گذاشتم، شماره حساب 293834 که از روز اول پراب شما میتونید برید ببینید توی پلیلیست مستند حساب پراب. من کلا ویدیوها رو از روز اول تو اون پلیلیست مجزا گذاشتم که شما در جریان همه روزها و همه معاملات حساب باشید و توی اون لیست میتونید حالا از اول اگه دوست دارید میتونید بریم ببینید که حساب اصلا چجوری اولش باز شد، به چه صورتی پیش رفت تا به امروز که من دیگه این 13 روز اخیر رو توی یک ویدیو براتون نشون دادم. پس این شد حساب من و حضورتون عرض شود که من اینجا مبلغی که الان هست بالانسم رو نشون میدم. $5174 الان حساب من موجودی داره که روز دوشنبه که بازار باز بشه 22 جون ما شروع میکنیم به معاملاتمون دیگه با این بالانس و حضورتون عرض شود که ببینیم که چطور میتونیم این حساب رو پیش ببریم و پاس بکنیم. خب امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و اینکه دنبال بکنید ببینید که این حساب آیا حالا پاس میشه یا اینکه نه و ببینیم که آیا حساب پراپ رو میتونیم با این مدلی که ما داریم پیش میریم، با این مدیریت سرمایه، با این مدیریت ریسک و خیلی محتاط و حساب شده پاسش بکنیم و به مرحله ریل و برداشت برسونیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و ویدیوها رو شیر بکنید با دوستانتون، با کسایی که ترید میکنن و به این محتوا نیاز دارن تا یک حمایتی هم از من باشه. و تا دوشنبه و اولین روز هفته برای معاملات شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.